این موسم از شهر و ناحیه‌های ولایت ختلون بار سوم است که ماشین‌های پر از محصولات کشاورزی و میوه‌جات و سبزیجات به دولت‌های خارجه صادرات می‌گردد. طبق اطلاع از شهر و ناحیه‌های ولایت ختلون تا این جانب بیش از 3000 تن محصولات کشاورزی به دولت‌های خارجه صادرات گردیده است و این از درست استفاده بردن ثمره‌ناکی زمین درک می‌دهد و کشاورزان ولایت ختلون تلاش می‌کنند تا هر چیز زیادتر محصولات کشاورزی را به دولت‌های خارجه صادرات نمایند و در برابر تامین بازارهای داخلی آنها همزمان کمک‌رسان محصولات غذایی در کشورهای خارجه میباشند. با اقدام مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلون و در دایره تطبیق دستور سپارش‌های رئیس ولایت جهت استفاده ثمره‌ناکی زمین و رشد صادرات محصولات کشاورزی، حجم صادرات محصولات تر و تازه به خارج کشور با سرعت افزایش می‌یابد. تنها در مرحله سوم صادرات موسمی بیش از 14 ماشین بارکش با زیاده از 250 تن محصولات کشاورزی از جمله پیاز بروقتی، کرم، لبلبو و زردالو به بازارهای فدراسیای روسیه، جمهوری قزاقستان و جمهوری قرقیزستان روانه گردیدند. طبق نقشه در نوع شهرتوز در 5595 تن صادرات به نقشه گرفته شده است که علاقه ما زیاده ای 485 تن زردالو پیشپزک و پیاز بروقتی صادرات نموده شده ایم. نوع شهرتوز که از نوع گرمترین به شمار می رود که سالهای پیش تلفات محصولات خوجگی قشلاق به نظر می رسید. امروز که در یک جایگی با اجنسی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و دستگیری های مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلون و مقامات های محلی حکومت دولتی ناحیه ما امروز محصولات های تیار شده خوجگی دهقانی را سری وقت به بازارهای کشور را بیرون از آن ارسال نموده شده ایم. در این روند نماینده اجنسی صادرات کشور و ولایت ختلون اشتراک نموده بهر تأمین صفت صادرات و رسانیدن سریوقتی آن توصیه‌های مشخص دادند. طبق دورنمای امسال در میدان 1400 گکتار در ولایت ختلون کشتی پیاز بروقتی کش کرده شده است. عین زمان در حاصل انتظاری نیاز داریم که از هر یک گکتار زمین از 390 سنتی تا 450 سنتی حاصل به دست بیاریم. علاقه طول یک ماه می شود که دهقانان کشاورزان ولایت ختلون تصمیم گرفتند کشتی پیاز بروقتی را جمع‌آوری نموده به خارج کشور به بازارهای داخلی جمهوری صادرات نمایند. موافق معلومات اجنسی صادرات کشور در سال جاری از شهر و ناحیه‌های جمهوری بیش از 4328 تن محصولات کشاورزی به خارج کشور صادرات گردیده است که بیش از 3583 تن آن به ولایت ختلون راست می‌آید. اجنسی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد اجرای دستور و سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امانوئل رحمان و برای رسیدن به نشانده‌های برنامه دولتی رشد صادرات جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 تدبیرهای ضروری را راه‌اندازی نموده شده است. با این مقصد برای راه ماندن صادرات محصولات کشاورزی در همکاری با مقامات اجرایی حکومت دولتی در ولایت ختلون یک قطار کارها به انجام رسانیده شد. از جمله برای دریافت شریکان خارجی یک چند شرطنامه‌های کفالتناک صادراتی بسته شده است. در نتیجه تدبیرهای اندیشیده شده در ماه می سال 2025 از جانب کویده تاج اگروپرام اکسپورتی اجنسی صادرات 2832 تن محصولات پیاز بروقتی صادرات کرده شده است. در برابر این همچنین از جانب کویده تاج اگروپرام اکسپورت 1571 تن دیگر نمود محصولات های کشاورزی به خارج کشور از جمله به فدراسیای روسیه، جمهوری قزاقستان، جمهوری ازبکستان، ترکیه صادرات به راه مانده شده است. کارخانه واحد دولتی تاجیک اگرو اکسپورت در همبستگی با دهقانان و خوجگی‌های ولایت در این دوره زیاده از 1571 تن میوه بروقتی را به کشورهای خارجه انتقال داده است. با اطلاع سرریاست کشاورزی ولایت ختلون سال روان در مساحت 9400 گکتار پیاز بروقتی کش شده است. بارزگران ولایت نیت دارند از هر یک گکتار تا 400 سنتنر حاصل به دست آورند. امسال کشاورزان ولایت خیلی معلوم است نشونامای پیاز خیلی خوب است. طلبات پیاز هم نرخ نوا نسبت برای دهقان فایده آور است. علاقه هر شبانه روز از 15 تا 20 ماشین صادرات شده است.
ҷамъоварии ҳосили аллакай як моҳ боз идома дошта ҳаҷми содирот рӯз аз рӯз зиёд мешавад. дар бозорҳои дохилии вилоят нархи пиёз аз 2 сомонию 20 дирам то 3 сомонӣ муайян шудааст ки барои ҳарду ҷониб истеҳсолкунанда ва истеъмолкунанда қобили қабул арзёбӣ мегардад. айни ҳол шабонарӯзӣ аз 15 то 20 мошини боркаш маҳсулоти кишоварзиро аз вилояти Хаттон ба хориҷ интиқол медиҳанд. мақомоти маҳаллӣ нақша дорад дар моҳҳои наздик содироти маҳсулотро ба бозорҳои нав аз ҷумла кишварҳои осиёи марказӣ ва берун аз он низ густариш диҳад. мақсад аз содироти маҳсулотҳои кишоварзӣ аз ҷумла пиёз ин пеш аз ҳама бо назардошти таъмини бозори дохилӣ бинобар талафот наёфтани маҳсулотҳои кишоварзӣ ва баланд бардоштани таъминоти иқтисодии хоҷагиҳои деҳқонӣ ба роҳ мондани содироти маҳсулоти кишоварзӣ мебошад. бо иқлими мусоиди табиӣ захираҳои фаровон ва дастгирии бевоситаи давлат вилояти Хаттон имрӯзҳо ба яке аз минтақаҳои асосии содироткунандаи маҳсулоти кишоварзӣ дар миқёси ҷумҳурӣ табдил ёфтааст.